خب دوستان سلام، خیلی خیلی خوش اومدید به چنل یوتیوب من فلای بای بی. خیلی ممنون که من رو دنبال میکنید و به من خیلی خیلی لطف دارید. امروز میخوام بهتون یه آموزش خیلی خیلی جالب بدم در مورد IRS هواپیمای فنیکس. این حالا نسخه‌ای که من اینجا الان ران کردم ایرباس 320، ولی شما میتونید این کار رو روی ایرباس 319 و ایرباس 321 فنیکس رو هم انجام بدید. کاملا این سیستم مشابهه. خیلی از بچه ها مشکل در واقع الاین آیارس رو داشتن، چون تقریبا حدود 10-12 دقیقه زمان میبره الاین آیارس و خب دوستان نمیخوان این تایم رو در واقع صرف الاین بکنن، مخصوصا وقتی که حالا پرواز واتسیم، ایواهو یا حالا یه سری پروازهای آنلاین میخواین انجام بدید و خیلی دوست دارید سریع هواپیما رو از حالت کلدن دارک در واقع بیارید بالا و استارت بگیرید و حالا کارتون انجام بدید و بتونید سریع پروازتون انجام بدید به خاطر محدودیت شبکه یا هر چیز دیگه. این خیلی به کار میاد. ببینید، زمانی که شما IRS ها رو از این قسمت بالا IRS 1، IRS 2 و IRS 3 رو روی حالت نو قرار میدید، IRS های شما شروع میکنن در واقع به الاین شدن. خب ببینید IRS این الاین بیشتر از 7 دقیقه. خب ما میایم به MCDU، قسمت کانفیگ. تو قسمت صفحه کانفیگ مانوال فیلرز و از این قسمت که به صورت زرد رنگه وارد قسمت نویگیشن میشید. صفحه رو اسکرول کنید سمت پایین و IRS Alignment IRS 1 IRS 2 and IRS 3. من صفحه رو یه جوری اینجوری قرار بدم که شما ببینید. IRS 1 فقط لازمه کلیک کنید روی هر کدوم و بلافاصله IRS تون الاین میشه و میتونید بقیه مراحل پروازتون رو انجام بدید. خیلی ممنون و متشکرم. امیدوارم که برای همه دوستان مفید بوده باشه و بتونن از این آموزش توی پروازشون استفاده کنن. شب و روزگار خوش.